بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. انشالله کارتون خوب باشه، سلامت باشین. پیشا پیش عید قدیر رو به همه دوستان عزیز تبریک عرض میکنم. انشالله هر حاجتی دارین تو زندگیتون در این ایام خوب و مبارک حاجتتون رو خداوند بده انشالله. و این قدیر رو فراموش نکنین. یه چیزی که واقعا ببینین ایام قدیر، خب شاید خیلیاتون فکر بکنید که یه ساعت بوده اون مراسم قدیری که شکل گرفته، پیامبر دست حضرت امیرالمؤمنین رو بالا برده صلوات الله اجمعین. اگر این کار کرده یه ساعت بوده، 2 ساعت بوده، نه، قدیر 3 روز بوده، تو تمام منابع هم هست و تا پیامبر از همه بیعت نگرفته نذاشته برن. حالا انشالله بعد در موردش فردا انشالله صحبت میکنم. پس این ایام رو فراموش نکنید. بریم سر وقت سوال ها. سوال اول: پشت کمدای چسبیده به دیوار که نمیشه جابجا کنیم چه کار کنیم؟ منظورشون همون آبزاجی هست که گفتم بریزید. کمدها یا کابینت ها، حالا اگه جلوش میتونی بکشی بکش، اگر نه چه کمد باشه چه کابینت باشه داخلش سنگ نمک بذارید. توی خط کنجای کمد و سنگ نمک ریز کوچولو بذار که اون حصاره انجام بشه. نمیخواد کمد و یخچال و این چیزا رو جابجا بکنید. سوال بعدی: سلام استاد، سلام علیکم. لطفاً خواهش میکنم لایک کنین استاد سوال من رو ببینه. راجع به دعای معراج به صورت تخصصی یک کلیپ بسازید، ممنون میشم. ببین، دعای معراج یک از دعاهای بسیار خوبه، فوق العاده است، اسماء خداوند داخلشه و حالا غیر از این که اون اسماء خداوند هست 3 قسمت داره که شما را، یعنی کسی که میخونه از شر و بلا و چشم زخم و اجنه و ساحرین محفوظ میکنه. یه دعای فوق العاده بسیار خوب، قدرتمند، ثوابش خیلی زیاده. چیزی که تو منابع نوشته میگه اگر تمام دریاها رو مرکب بشه، تمام درختان قلم بشه، نمیتونن ثواب دعای معراج رو بنویسن. حالا بعضیا میان میگن دعای معراج سند نداره. سند هم نداشته باشه مهم نیست، مهم اینه که اسماء خداوند توشه و چیز بدی داخل دعای معراج نوشته نشده که به هر حال خیلی ازش میترسن و دنبال سندش میگردن. خب دیگه اسم خدا رو داری میگی، اسماء خداوند رو داری میگی و داری با خدا راز نیاز میکنی و از خداوند میخوای ازت محافظت بکنه. دعای معراج باعث میشه روح سبک بشه، کالبدا سبک بشن. کسانی که درگیری های ذهنی خیلی شدیدی دارن کمکشون میکنه. کسایی که مشکلات مالی دارن، مشکلات مالی اقتصادی، دعای معراج اگه هر روز بخونن، مدت زمان براش نباید بذاری، هر روز باید بخونی، فوق العاده است. خیلی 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 کمکتون میکنه. دعای معراج یکی از اولین دعاهایی بود فکر میکنم، حالا اولین دارم میگم وقت چیز نباشه تو ذهنم نیست، ولی تا اونجایی که من یادمه یکی از اولین دعاهایی بود که دعای معراج من تو این مسیر افتادم، دعای معراج رو میخوندم، همچنانم دارم میخونم، یعنی جز دعاهایی که هر روز میخونمش. فوق العاده است. سال بعدی در مورد اعداد 7 یا سلام علیکم. سلام. در مورد اعداد 7 یا علت خوردن خرما به عدد فرد، خوردن خرما به عدد فرد رو من تا حالا نشیندم، حالا یه مطالعه میکنم در موردش. یا 70 تا استغفار، 400 تا ذکر یونسیه، تسبیحات حضرت زهرا، اینا توضیح بدید. ببینین اعداد، اولا که همه اعداد یه فرشته دارن، یعنی هر اعدادی مثل حروف یه فرشته روشون هست. خب و اینا هر کدومشون یه قدرت خیلی خاصی دارن برای دریافت انرژی یا ارسال اون حاجت یا انرژی و دریافت چند برابرش. به خاطر همین از این اعداد استفاده میشه. مثلا میگن آقا شما اگر 70 بار استغفرالله رو بگی، خب اون دریافته و اون ارساله و اون دریافت انرژی تکمیل میشه. بحثش سر اینه. مثلا 70 بار بگی اون فرشته اصطلاحاً کاراتو انجام میده.
چیزایی که قرار تو عالم انجام بشه. برای همینه بهشون میگن اعداد مقدس. بعضی از اعداد جفت مثلا که باشن، مثلا 400، خب رو عدد 400 بیای، خب چند تا فرشته یاری میکنن. رو عدد مثلا 72 بیای، چند تا فرشته یاری میکنن، به خاطر همون انرژی هاشه. سال بعدی. سلام استاد. سلام. آیا سنگ پرتاب کردن به درخت خرما برای کندن خرما مشکل ماورایی برای شخص ایجاد میکنه؟ بله. ببین توی جنوب خرما درخت و کنار خیلی بهش احترام میذارن، نه که احترام میبرن تقدسش کنن، نه. توی خرما و درخت کنار یا همون صدر، خب اماره مکان زندگی میکنه، یعنی یه جوریه که 100% زندگی میکنه. جنوبی ها کلن این دو درخت رو وقتی میخوام بکارن یا حالا از جا به جاش بکنن، اینجا ریشه در بیارن جای دیگه بذارن، خیلی آداب خاصی رو رعایت میکنن. حتی زمانی که میخوام برن خرماها رو بکنن یا آداب خاصی رو رعایت میکنن. آره سنگ بندازی خطرناک میشه. ادامه سوال. من دوران خدمت سربازی خرمشهر مرزبان بودم. به درخت خرما سنگ پرتاب کردم و خرما ریخت زمین و شب تا صبح توی خواب منو یه موجودی خفه میکرد. آیا همچین چیزی صحت داره؟ بله دیگه صحت داره. اومده عزتت کردم. این سنگ پرتاب کردن ها خیلی حواستون باشه. یه وقتایی میزنید سر یه موجودی رو میشکنین، داستان میشه براتون. آره میتونی اگر اوکی مشکل ماورایی نداری، خوابت مشکلی نداره که هیچ. اگر نه مثلا یه ربع کیلو خرما بگیر، به نیت به خدا میگی خدایا بارالله من اگر رو سنگ زدم اشتباهی بود که نمیدونستم و ناخواسته کاری انجام دادم، در راه خود خداوند و بزرگ مرتبه این خرما رو پخش میکنم، این مشکل حل شه، درست میشه. اسم اون موجود و چیز و اینا دیگه نیار. سال بعدی. سلام استاد، لطفاً جواب بدین اگر آبرومون در خطر باشه به خاطر گذشته، چطور میتونیم خودمون رو حفاظت کنیم که کسی نتونه بر علیه ما کاری انجام بده در جهت ریختن آبرو؟ خب اول یا در حالت سجده که بهتره، یا اینکه میری زیر آسمون دستتو میگیری بالا، خب بعدم سحر باشه، یعنی همون بعد از نماز صبح اون موقع ها، یا همزمان با اذان صبح میری تو حیاتی، بالکنی، جایی، حتی اگه پنجره‌ای باز میتونی باز بکنی که آسمون رو ببینی، دستت میگیری بالا، یا اگه این کار رو نمیتونی بکنی در حالت سجده از خداوند اول اینکه طلب بخشش میکنی، توبه میکنی و به خدا میگی بارالله خداوندا آبروی من در خطره، خودت منو نجات بده و نذار آبروی من بریزه و من به تو پناه بردم بارالله. اینو میگی، شکرگزاری میکنی و خیالت هم راحت. اینو که گفتی یه چیز دیگه هم من بهت یاد میدم. گوشی تو ور میداری، هر ساعت از شبانه روز باشه فرق نمیکنه، شماره 1648 رو میگیری، 1648، کد و اینا هم نمیخواد، حرم آقا امام حسینه. اونجا زنگ که زدی میگه آقا امام حسین قربونت برم، من آبروم در خطره، از خداوند خواستم و شما شفاعتم، متوسل میشم به شما، شفاعتم بکن پیش خداوند، من یه جوونم آبروم نره و واقعا از این مسئله پشیمونم و توبه کردم، الان هرچی که هست و تکرار نمی کنم، فقط آبرومو بخر. اینم میتونی انجام میدی بعد از اینکه با خدا صحبت کردی، این کارم انجام میدی، بعد دیگه خیالت راحت باشه. یه کار دیگه سوم هم بهت میگم میتونی انجام بدی، ذکر یا حفیظ الکریمه، میگی یا حفیظ یا کریم، یا حفیظ یا کریم، یا حفیظ یا کریم، روزی 10 بار بگو یا حفیظ یا کریم، یه مدتی بگو این ذکره، صدقه هم بده، مطمئن باش درست میشه. خب سوال بعدی. سلام وقت بخیر، چند بار سوال کردم ندیدین.
من 2 سال است که تمرینات شما رو انجام میدم و به لطف خداوند و امام زمان پیشرفت‌هایی کردم. میخواستم بدونم از اونجایی که میگن بدون استاد توی دنیای ماورا ورود نکنین، آیا شما من رو که از فالوورهای شما هستم جز شاگردان میدونین؟ هر کسی که فقط تمرینات خودم من انجام میده، نه که بره تمرینات من رو انجام بده تمرینات دیگرانم انجام بده، میاد مراقبه های من رو انجام میده، میره چله استغفار از مدل یه استاد دیگه ای رو برمیداره. این شکلی نه، هر کسی فقط تمریناتی که من بهش میگم انجام بده. شاگرد که نه استادمان، این تاج سرید، مطمئن باشین از اون لحاظ تحت نظر هستین و نگران اصلا هیچی نباش. و اینکه کجا و چه زمانی از استاد سوال میشه در ماورا، یعنی تو ماورا ازتون بپرسن استادت کیه؟ ببین، من نفس انسان برام خیلی مهمه، خب نفس شخص خیلی برام مهمه. حتی اگر نتونست خوب نفسش رو بسازه ولی داره تلاش میکنه، این خیلی عالیه. و اینکه توی ماورا، حالا توی خواب برون فکنی، کسی ازت پرسید استادت کیه، حالا از هم نپرسید، توی مواقع گیر کردی اسم منو بیار، اگه آگاهیشو داری تو خواب هیچ مشکلی نداره. همین که دلت با ما باشه خیالت راحت از اون قضیه. اتفاقا اسممو بیار، خودت چند بار اسممو بیار متوجه میشی. اگه به اون نقطه برسی که راحت برون فکنی کنی یا یه سری موجود رو توی خواب ببینی متوجه میشی. خیالت راحت، نگران نباش. سوال بعدی. خب که هیچ تکراریه، اینم درخت خرما. خب سوال بعدی. سلام استاد، سلام علیکم، بسیار سپاسگزارم، خواهش میکنم، ممنون شما. من یک بار ختم قرآن نذر داشتم، تقریبا اوایل ختم بود، نمیدونم کدوم جزء قرآن بود. گوشم حالت این که آب از گوش خروج میشه صدا داد. یه پرنده هم داشتم روی پاهام بود. بعد 10 دقیقه دیدم یه موجود سیاه رنگ مثل سایه حدوداً 2 متر شاید بلندتر، با سر بزرگ و دست و پای بلند و خیلی لاغر، با حرکات تند رفت توی کنج دیوار. وقتی به پرندم نگاه کردم دیدم اونم داره نگاه میکنه. این اتصال اون موجود به گوشت قطع شده، یعنی همون قسمت حاله بدن تو اینا. اتصال قرآن که بخونین، اصلا شما نیت ختم قرآن وردارین، تمام این اتصالات تاریکی رو قطع میکنید. خیلی مهمه. قطع شده و اون لحظه چون به حالت فشار اومده تونستی ببینیش. معمولا میبینم، حتی احتمال داره توی گوشت یه صدا مثل حالت انفجار یا یه سوت بلندی بشنوی چون داره قطع میشه اتصال. خب این که خودش تو گوشت بوده، نه، اتصالش قطع شده، خودش رو حاله میچسبه یا میاد تو حاله یا فاصله داشته، اتصال قطع شده. داشتی قرآن میخوندی، شاید هم اصلا دور بوده، اومده اتصال رو قطع کنه چون فشار خیلی زیادی بهش اومده، از این قسمت خروج پیدا کرده. خب برای بعضی احتمال داره از جای دیگه خروج پیدا کنه، احتمال داره یهو نفسش بگیره، مثلا گلاب روتون مثلا بیاره بالا. همه اینا هست، برای هر کسی یه جوری خروجش. خب کنج دیوار. وقتی به پرندم نگاه کردم دیدم اونم داره نگاه میکنه و ترسیده، کاکلش بلند شده بود. خونه رو عوض کردیم، 2 بار دیگه دیدمش. با همسرم خیلی مشکل داشتم و جدا شدم. مادر شوهرم همیشه پیغام میفرستاد که براتون جادو زدم. شغل پردرآمدی داشتم، شغلم رو از دست دادم و دیگه نمیتونم کارم رو ادامه بدم. الان 3 سال بیکارم. به محض اینکه خونه نشین شدم پادرد وحشتناکی از زانو گرفتم، انگار منو بستن، نمیتونم پاهام رو از خونه بیرون بذارم. شوهرم رفت، برکت و آرامش به زندگیم برگشت. البته خیلی ناراحتم از این قضیه. ببینین، اگر اون جنی که میگین مثلا خونه رو عوض کردین، خب این جن دعاه، یا وراثتی، یا وراثتی یا دعا. این 2 مدل حتی خونه هم عوض کنین همراهتون میاد، فرقی نمیکنه.
اتهام موکل دعا بوده. از تو گوشم که زده بیرون احتمالاً چشم و گوشتو بسته بودن. خیلی طعنه شدم. مادرم پادردم که میگیره، خب ببین بالاخره اینا هستن، اتصالات بدی میارن. پاهاتو با روغن زیتون به پاهات بزن و یه پارچه روش بنداز ببند، ولی محکم نبندی. تقریبا یه هفته 10 روز این کار رو انجام بده. تقریبا یه 2-3 ساعت این روغن زیتون بمونه رو پات، بعد بشو. درد تو پاهات میکشونه بیرون. و غسل قرآنی انجام بده. آب قرآنم بخور که این موجود اگر از دعا هست باطل بشه دعاش و بره. حاله بدن تو درگیر کرده، چاکرا ریشه تو درگیر کرده که این دردا تو پات افتاده. خب پادر شدید دارم، همه بدون دلیل با هم بد شدن. یه چیز دیگه این که 3 تا مدیوم به هم گفتن یه موکل همراهت هست که البته خودم ندیدم، ولی حالتو محافظ داره و به بدخواهات ضربه میزنه. میخوام بدونم این چیه و حس میکنم از بچگی با هم بوده. ببینید که مدیوم اومده بهت گفته موکل داری، یه چیزی باب شده. خیلی اینا به ما میگن اگر شما موکل داری و موکلت از شما داره محافظت میکنه، پس چرا این جن جادو رو نتونسته بزنه؟ چرا الان پا درد شدید داری؟ چرا اتفاقاتی که نباید بیفته میفته تو زندگیت؟ اینا همه حرفه. موکل از کجا اومده؟ برای چی اومده؟ چه دلیلی داشته اومده؟ پس موکل نیست. اینا همون این که بگم موکل شماست، نه. یا جن دعا یا جن وراثتیه. به حرف اینا گوش نده. خیلی ها میگن همینجوری موکل داره. خب موکل چیه؟ از کجا اومده؟ چجور اومده؟ همه اینا هست. موکل محافظ، اونی که محافظت میکنه دیگه این شکلی نیست که. محافظت میکنه کی آوردتش برای محافظت؟ چطوری اومده برای محافظت؟ همه اینا هست. اگه وراثتی باشه که کار خودشو میکنه، اگه موکل دعا باشه کار خودشو میکنه، پس محافظ حساب نمیشه. خب البته خودم ندیدم، ولی حالت محافظ داره و به بدخواهان ضربه میزنه. میخوام بدونم این چیه و حس میکنم از بچگی با هم بوده. استاد ما 5 همون جن وراثتی بوده پدیدی. ما 5 تا خواهر هستیم. مادرم از بچگی خیلی ما رو اذیت میکرد و همیشه ما رو نفرین میکرد و تا الان هم میکنه. من از شما بدم میاد. من فقط پسرام رو دوست دارم. پدرم هم اهمیت نمیده. خیلی ما دخترها از دست پدر مادر ناراضی هستیم متاسفانه. و جوابستان ببین، همون تو کلیپا قبلی گفتم آب قرآن بخور، غسل قرآنی هم انجام بده، هرزم بذار، حتی اگه چند روزم حالت بد شد تو خواب اذیتت کردن نترس تا پاکسازی بشی و این مطمئن باش از وجودت خارج میشه. خیالت راحت. باید پاکسازی بکنی، اینا از بین ببری. محافظ و این داستان ها نیست. اصلا محافظت به همین راحتی ها نیست، به همین الکی هم نیست و هیچ جنی هم الکی برای کسی کاری انجام نمیره. در قبالش چیزی از تو میخواد، اینو مطمئن باش. پس اگه فکر میکنی محافظه، غسل قرآنی آب قرآن بخور، انشالله حالت خوب بشه. بریم سوال بعدی. سلام استاد. سلام علیکم. من یه سوال داشتم. چند سال پیش موکل روحانی داشتم، ولی بعد از مدتی که نماز و عبادتم رو ترک کردم از پیشم رفت. آیا ممکنه حالا که باز عبادت و نمازم رو میخونم دارم روی نفس خودم کار میکنم برگرده پیشم؟ خواهش میکنم جواب بدیم. معلوم نیست. 50-50 معلوم نیست. نماز و عبادت و نفست باید برای خودت و خدا باشه، برای بازگشت موکل یا بود موکلی نباشه. معلوم نمیکنه. اونا ببین اختیارشون دست خودشونه، اینکه بیان یا نیان اصلا مشخص نمیکنه. احتمال داره بیا، احتمال داره نیاد. و موجودات نورانی نهایتش که 2 بار به طرف بها بدن، بعدش دیگه بیخیال میشن. و روحانی هم نبوده، مطمئن باش. نورانی بوده ولی روحانی نبوده. روحانی ها فرق کنن. سلام علیکم استاد. من نمیدونم چرا هرچی پیام میدم سوال من رو نمیبینی، یا شاید دیدی ولی جواب من رو ندادی. نه والا اولین بار میبینم.
استاد نمیخوام قسمتون بدم یا از این حرکات کنم، ولی خدا شاهده 3 سال قد پیام دادم که دیگه بعضی وقتا ناامید شدم. استاد به خدا خانوادهمون جوری پاشید به هم که نزدیک 10 سر یه سفره کنار هم 5 تامون نبودیم. این عددهایی که میذاری قاطی میشه، بعد حروفی مینوشتی. استاد اعتیاد، درد یا اذیت و استاد هممون درگیر شدیم جوری که اصلا هر کاری هر کدومون کردیم یا بخیم بکنیم نمیشه. 3 تا بچه هستیم، 3 تا مجرد، حتی نمیتونیم با کسی ارتباط بگیریم. هرچی پول میاد تو خونه همش دود میشه. اعتیاد شدید، فقط خواهرم خدا رو شکر اعتیاد پیدا نکرده، ولی اونم ازدواج کرد، عقد کرد، دقیقاً 4 روز بعد شورش دماغش رو شکوند، استغفرالله، اومد خونه با مشکلات زیاد. اصلا خواهش میکنم تو رو خدا چکمون کنی که با خدا مادرم هر شب چشم انتظاره. این ببین وقتی اتفاقات اینجوری میفته چند تا دلیل داره. یکی دلیلش احتمال داره اون خونه‌ای که توی زندگی میکنین، اگه خونه خودتونه و زیاد جابجا نشدین، احتمال داره اون خونه مشکلی داشته باشه، زمینش، ملکش. یکی بدهیای ماورایی، احتمال داره طرف یه کاری انجام داده، احضار جنی، چی میدونم، سنگی تو تاریکی، یه حرکتی انجام داده باشه، یه بدهی ماورایی مونده، یا همون مثلا میگیم بدهیای وراثتی مثلا، یا اینکه خودتون یه سری داها گرفتین که اون داهه این اتفاقات رو براتون به وجود آورده و این هرچی هست همتون درگیرید. خب وقتی همتون درگیرید یعنی این نیست که بگیم آقا فقط اومدن برای فلانی دعا زدن، پس یه چیز وراثتی حساب میشه، یا خونه یا وراثتی، یه چیزی که چسبیده. خونه وقتی خیلی سنگین باشه نحسی شدید میاره، از این اتفاقات هم میفته. باید همون آبزاجی که گفتم بریزی، 4 روز سوره بقره و سوره طه رو پخش کنی، یه روز بقره یه روز طه پخش کنی داخل خونه. همتون باید هرز داشته باشید. یه پیام بده به تلگرام عقیقه، یه پیام اونجا بده، حالا میگی مادرم هر روز چشم انتظاره، یه پیام به تلگرام عقیقه بده، صبرم داشته باش تا من یکم سرم خلوت بشه بتونم قشنگ چک کنم ببینم موضوع چیه. سال بعدی. سلام استاد، چگونه نفرینی که یک انسان به حق در مورد ما نفرینمون کرده از روی خودمون برداریم؟ خب باید بری ازش عذرخواهی کنی دیگه. اگه زنده است باید بری ازش عذرخواهی کنی، راه دیگه اینه داره. خب ببین وقتی طرف زنده است نفرینت کرده، خب یه دلیلی داشته نفرینت کرده، دلشو شکندی، باید بری ازش عذرخواهی کنی، معذرت خواهی کنی. اگر نیستش، از این دنیا رفته، باید براش خیرات بدی، برای بازماندگانش کارهای انجام بدی و در کنار همه این کارها از خداوندم طلب بخشش کنی. سال بعدی. سلام استاد. سلام علیکم. چندی بار سالتون پذیر جواب ندادین. 3 تا سال داشتم، ممنون میشم جواب بدین. اول اینکه استاد من پدرم حدود 2 هفته از دست دادم، خدا رحمتش کنه، خدا بیامرزتش، و 1 هفته قبل فوت پدرم حدود 4 شب هر شب خواب یکی از اموات نزدیکمون رو دیدم و این 1 هفته خونه ما بسیار سنگین شده بود، حس غم داشتیم و اصلا یه جوری بود خونه، و اینکه پدر من اصلا بیمار نبود، سکته نکرد و هیچ مشکلی نداشت، به رحمت خدا رفت، خدا رحمتش کنه. میخواستم بدونم چرا این سنگینی خونه و این خوابها دلیلش واقعا این بوده که قرار بوده پدرم به رحمت خدا بره؟ بله دلیلشون بوده. خواب اموات خودتون هم میدیدید؟ بله، میان سر میزنن خیلی ها، مثلا امواتشون، خانواده هاشون که فوت شدن از قبلا، میان سر میزنن، دلیلش اون بوده. و اگر خونه سنگین باشه این یه دلیل دیگه هم داره، اگر اون خونه توی زندگی میکنی یه سنگینی چیزی داشته باشه، وقتی اموات و اینا میان بخوان سر بزنن یه کم فرکانس و خونه به هم میریزه. ولی نکته مهم اینجاست، حالا ما کار به اون فرکانسه نداریم، خب
روح خود افراد خانواده، همزاداشون، همه اینا متوجه میشن. ما انسان ها نمیبینیم ولی اونا میبینن دیگه. مثلا میبینن این اومده، او رفته، داره یه اتفاقاتی میفته و از قراری اتفاقی بیفته، به خاطر همین یکم همه غمگین میشن. دلیلش این هست. خدا رحمتش کنه، خدا بیامرزتش، نور به قبرش بباره، انشالله همیشه مسیرش روشن باشه در پیش خداوند. خب ادامه سوالتون. سال دوم در مورد همزاد. آیا در دنیای ماورا همزاد هم مثل ما دارای خویشاوند هست؟ بله، همون خویشاوندایی که رو زمین داری همون هم هست. بعضی هاشون نه، خیلی کمه، به ندرته، از 100% 1% شاید، ولی کلا همون شکلیه. مثل همین تو دنیای ما چطوریه، تو دنیا هم همون هم همینه. مثلا دختر خاله همزادمون بله همینه. خب سوال دومی که در مورد آینه بخت یک توضیح بدید. آینه بخت مامانم الان حدود 40 سال هست که 40 سال هست که توی بقول ما کرمونیا تاقچه، ما هم میگیم تاقچه، گذاشتیمش. قبلا یه آینه روبروش بود که من توش با خودم حرف میزدم. زمانی کلیپ آینه رو دیدم اون آینه برداشتم و حدود 1 هفته بعد تاقچه زیر آینه بخت ترک خورد. دیوار و آینه بخت 40 ساله اونجا بود و بعد برداشتن. اون آینه اینجوری شده. آیا به هم ربط دارن؟ بله. وقتی دوتا آینه کنار هم باشن، مخصوصا آینه که 40 سالشه، آینه هم جلوش باشه و شما هم بیای این مابین بشینی با این آینه، بشینی توی آینه با خود صحبت کنی و این داستانا، حالا حتی اگه صحبت هم نکنی یک سری دریچه ها باز میشه. وقتی اینو ورداری، اینا چون نمیتونن دیگه عبور بکنن، اینجا به اینجا فشار میاد، حتی سر صداهایی هم شاید تو خونه بشنوی، همون ترک خوردن دیوار، همه این اتفاقا میفته. بهتره که این آینه 40 ساله رو از اون جایی که هست جابجا کنی، یه جای دیگه ببریم. اگه من باشم، به حرف من باشه، اون آینه اصلا دیگه نباید تو خونه باشه. واقعیت هم هر دوتا آینه، هر دوتا، درسته جابجا کردی اونو بردی، هر دوتا دیگه نباید تو خونه باشه، از خونه باید ببریم بیرون. و بله مال همونه، این مورد زیاد هست. تو آینه صحبت نکنین با خودتون، مریض میشین. سلام علیکم استاد، آیا اسمها انرژی دارن؟ بله، همه اسمها انرژی دارن. و این که بگیم ما، این نکته مهم، اسممون رو عوض کنیم خوشبخت میشیم حالمون خوب میشه، نه. انرژی که ما در زندگی تولید میکنیم به همراه انرژی اسممون و به همراه انرژی خونه و زندگی و خانواده و همه اینا، مجموع اینا تأثیر گذاره. پس این نیست که فقط اسم عوض کنیم انرژی اسم تغییر میکنه، زندگیمون مثلا عوض میشه، میدونین؟ نه، این شکلی نیست. بله اسم ها همه انرژی دارن، به هر حال ما احساسات داریم، تفکرات داریم، همه اینا هست. استاد در مورد دای معراج گفتم. سال بعدی. سلام استاد، آدم کوتوله ها وجود دارن؟ آیا ماورایی هستن یا مثل بقیه جانداران روی زمین عادی هستن؟ آیا در ایران وجود آدم کوتوله؟ بله وجود داره، تعدادشون کمه. توی لایه های ماورایی میتونن ورود بکنن، مثل ما انسان ها که رو زمین زندگی میکنیم هم زندگی میکنن، تعدادشون خیلی انگشت شماره. سال بعدی. بیشتر به خاطر خونشون، چون توی ماورا یه خون خاصی حساب میشه. تو دنیای انسانی نمیدونم حالا علمشو پیدا کردن یا نه، حتی از موجودات ماورایی هم قایم میشن. سال بعدی. آیا انرژی خارهای یک فرد به فرد دیگر انتقال پیدا میکند؟ اگر در صورتی انتقال پیدا میکنه، بله انرژی خارها انتقال پیدا میکنه. انرژی خارهای ضعیفتر با همون سلام کردن، یعنی دست دادن، هم انرژی انتقال پیدا میکنه. انرژی خارهای خیلی قوی تر، احساسات روحی قلبی نسبت به یه نفر خیلی داشته باشی، بله میتونی انتقال بدی، بستگی داره ولی انتقال داده میشه. بله مثلا شخص داره رقیه شعری گوش میده و کسی میاد بهش دست میزنه،
حین رقعه گوش دادن اینو به خانوادهاتون بگین، نیان بهتون دست بزنن. دستی که میزنه درجا باید با آب نمک دستشو بشوره. انرژی خاره نیست توی رقعه شهری، انرژی خارا رو مفتلاشی میکنه، میترکن، حتی حس میکنی وقتی چیزی ازت خروج پیدا میکنه، این منفجر میشه اصطلاحا. ولی خب اون حاله بدنت درگیره، داره پاکسازی میشه. وقتی میاد دست میزنن احتمال داره یه مقدار سنگین بشن، اذیت بشن. سری باید دستاشون رو با نمک بشورن. بدین که بگیم انرژی خاره بیا بر با اون وصل بشه، نه، اصلا مجالش رو پیدا نمیکنه. حین رقعه شهری رو دارم میگم. نه. سوال بعدی، شیخ ما رو مسخره کردی؟ نه آقا، باش چی مسخرت کردم؟ 2 ماه منتظرم جواب سوالمو بدی توی اون کلیپی که واسه طرح سوال گذاشتی. حالا به سوال من نزدیک شدی دیگه، قرار سوال این کلیپ رو جواب بدی. خب اینجا سوالتو میپرسیدی دیگه. ببین، به خاطر چی خدا توی قرآن اینقدر روی صبر تاکید میکنه؟ به خاطر همین مسئله است، همین موضوعات. ما اگه صبر رو تو خودمون پرورش بدیم به خدا تو زندگیتون خیلی موفق میشین. الان مثلا سوالتو میپرسید دیگه، من رسیده بودم، شاید هم قسمت نبوده سوالتو جواب بدم. نه آقا، من برای چی میخوام مسخره کنم؟ ببین زیر اون پست 3000 تا کامنت گذاشته شده. خب برو یه نگاهی بهشون بکن. از این 3000 تا اگر 1000 تاشم سوال باشه، من بخوام 1000 تا سوال جواب بدم، حداقل باید 200 تا فیلم پر کنم دیگه. یه واقعیت دیگه. من که نمیتونم تو مثلا 20 تا 30 تا فیلم همه سوالات رو جواب بدم. و خیلی اونجا هم شلوغ شده بود. گفتم حالا کسایی که سوالشون تا حالا جواب داده نشده، چون اونجا سوال تکراری هم خیلی بود، بیان اینجا بپرسن. اگه سوال تکراری بود که اصلا جواب نمیدم، میرم بعدی. حالا کاش پرسیده بودی. بپرس، زیر این پست بپرس. حالا من یه اسکرین میگیرم داشته باشم. خب سوال بعدی، سلام استاد، برای تقویت روشنبینی چه کار کنیم؟ ذکر یا بصیر رو بگو. روزی 101 بار. آیات سکینه هم گوش بده. سوال بعدی، سلام استاد، خسته نباشین، جواب سوالمو ندادید. کسی که ستاره نحسی روی طالعش افتاده باید چیکار کنه؟ جواب سوال دادم تو کلیپ‌های قبلی. روز تولدت گفتم چند تا مرغ خروس بزن و برای همه نیست، ولی خب میتونی این کارو بکنی. سلام علیکم. آیا فوبیا مثل ترس از خون به ماورا ربطی داره؟ کلا ترس بخش خیلی زیادش مربوط میشه به تفکرات خودمون، نه فقط ماورا. متوجهین؟ به کالبدهای خودمون. تو کلیپ قبلی توضیح دادم. کالبدها وقتی زیاد شما انرژی منفی بهش بدی او اتفاقی میفته، اصلا هم میشه فوبیا. همیشه با این ترساتون مقابله کنین. اخون میترسی، برو دست بهش بزن، ترست بریزه. باید باش مقابله کنی. هی فرار کنی هیچ جوابی نداره. بعدم میرشی یواش یواش مثلا یه سری قرصای عجیب غریبی میدن با آدم میخوره که ترسش بره. نه، باش مقابله کن، نه ترس. همیشه به خودتون تلقین کنین که انسان شجاعی هستین و از هیچی نمیترسین. فوبیا موبیا هم ندارم، مثلا اینا رو بگو، هی تلقین کن. اون ذهنیتتون، کالبد ذهنیت قوی میشه و دیگه از اون موضوع نمیترسی. و یه مورد دیگه هم بگم، خیلی وقتا هست خیلی از دوستان مثلا توی یه سنی مثل 20 سالگی تا 10 سالگی یه سری چیزا میترسیده، یه سری غذاها رو نمیخورده، یه سری اخلاقایی داشته که حالا خوب بوده یا بد بوده، ولی میبینی از 30 سالگی تا 40 سالگی تغییر کرده. اون غذایی رو که نمیخورده الان میخوره، اون ترسی رو که داشته الان نداشته. پس انسان هم بدنش تغییر میکنه. به هر حال ما تو رشد و تکاملیم، ولی باید لحاظ ذهنی و جسمی و سبک زندگی به تکامل خودمون کمک بکنیم. اگر کمک نکنیم همچنان زخم‌هایی از دوران کودکی در روح و وجود و کالبد و ذهن ما میمونه. خب سال بعدی، سلام استاد، سلام علیکم. جواب من سوال بدیم، بسیار مهم. چرا هیچ کس دوست نداره بمیره و از این دنیا بره؟ حتی کسایی که بسیار انسانهای مومن و پاکی هستن، وقتی به خطر جانی ازشون دفع میشه بسیار خوشحال میشن، اما خداوند رو 1000 بار شکر میکنن که بلا ازشون دور شده. و ببین اصلا این که شکر گزاری کنی که خب
یه چیز عادیه. شما اگر دوست داشته باشی از این دنیا بری، داری کفر نعمت میکنی. این که همش بخوای خدایا من بمیرم، خدایا من فلان بشم، نه، خب اینجور هم نمیشه. خداوند در مورد دفع بلا گفته، دفع نحسی گفته. این دفع بلاها یه سری نحسی ها و بستگی ها و یه سری چیز بیماری ها رو از روی ما ور میدارن. این که بگیم نباید بترسیم، نه، خب طبیعیه، انسان دیگه. مؤمن قاطیش نکن. خب مؤمن قاطیش نکن. هر کسی که مثلا نماز میخونه مؤمن نیست، مسلمونه. مؤمن فرق میکنه. مؤمن روحش پاکه، از این چیزا هم نمیترسه. خب ولی این که بگیم چون نمیترسیم یه بلای ازمون رفع میشه شکرگزاری نکنیم، خب یه اشتباه دیگه. داری تو خیابون راه میری، یه موتوری بهت میزنه، نمیمیری، خب باید شکرگزار خداوند باشی. خداوند به تو زندگی جدیدی بخشیده. اونجوری بهش نگاه نکن از اون دید. یا اینکه هر روز صدقه میدیم یا کلی ذکر میگیم که ما بادا بلای سرمون نیاد. مگه دنیای بعد از مرگ جای بدیه؟ دنیای بعد مرگ خیلی جای خوبیه، ولی ما فعلا داریم در این دنیا زندگی میکنیم. این که ذکر بگیم بلایی سرمون نیاد، خب اینا تو همون لولای چیزه. من قبلا هم گفتم همیشه وقتی ذکر میگین یا دعایی میخونین اینقدر حاجت پشتش نذارید. حالا نهاید آقا هفته یه بار حاجتتو بگو، ماهی یه بار بگو. اون کسی که واقعا مؤمن باشه کارشو در راه خدا انجام میده، نه که بشینه روز 500 تا ذکر بگه که بلا سرش نیاد. خب این اشتباهه، در اصل اشتباهه، چون تفکرت اینه اون بلای سرت میاد. صدقه دادنم خب چیزی که در احکام من هست، خدا هم گفته، تمام شد و رفت. بلا رو دور میکنه از آدم. همین الان من تو دنیای مجازی یه سری آدم چی بگم والا نیافتادن علی که هی در مورد من فیلم درست میکنن، توهین میکنن، دروغ میگن، دست با یکی میکنن، با هم دیگه هزار تا داستان در میارن. خب آدم برای این مسئله مثلا صدقه میده، نه حالا که من برای اینا صدقه بدم، کلی دارم مثال میزنم، برای بلا صدقه میده. چیز بدی نیست، این خیلی مهمه. خدا میخواد که شما صدقه بدین و خیلی عوامل در این دنیا شریکه. شاید که برای تو دعا گرفته، شاید راه رفتی یه موجود ماورایی رو له کردی، شاید ها، نه که دیگه راه رفتنم به ترسی. شاید آقا مثلا قرار بوده به خاطر گناهانی که انجام دادی، دروغهایی که گفتی، یا اتفاقاتی که افتاده، یا قضاوتایی که در مورد دیگران کردی، یا سرک کشیدنها در زندگی دیگران، خب قرار یه بلای بدی سرت بیاد. انرژی دیگه، اینقدر انرژی منفی فرستادی، حالا یه توپی شده میخواد بیا سمتت بخوره. این صدقه‌ای که میدی رفع بلا میشه. نیدی مثلا طرف، خب ما اینا رو نمیدونیم، خداوند بهتر میدونه، مثلا شاید طرف اصلا قطع نخاع میشده، این صدقه رو که داده یه زخمی رو پاش افتاده، بلا ازش دور شده. طرف بالاخره مادر داره، پدر داره، شاید متأهل زن و بچه داره، میدونی، توی شرایطی که اصلا خدا نمیخواد این فعلا بمیره، بهش عمر دوباره‌ای بده، با همون صدقه بلا رو ازش دور بکنه، شر رو ازش دور بکنه. به این دید نگاه نکن به اون مسئله. سال بعدی من چندین بار در خواب اجنه رو دیدم، حتی یه بار تو قبیلهشون بودم، داشتم خیلی خونسرد و بدون هیچ ترس قدم میزدم. سوالم اینه که آیا چهره اجنه‌ای که در خواب هام دیدم و کاملا شبیه انسان بودن همون چهره واقعی آنها بوده؟ بستگی داریم چهرهشون شبیه انسانی باشه، چهره واقعی نه. چهره واقعی نه. همزادت بوده، همزادت احتمالاً رفته به مثلا قبایل همزادهای مختلفی سر زده، همزاد میچرخه تو خواب، بیشتر میره اینجور جاها و مثلا طرف هم میبینه. زمانی که به چهره انسانی میرسن، خب یه جورای خودش یه درجه است، به چهره انسانی میرسن دیگه، چهره اصلیشون رو نشون نمیدن، با همون چهره زندگی میکنن. ولی اگه بخوانم میتوننم نشون بدم. سلام استاد، من صبحها وقت نماز انگار توی گوشم، توی سرم کسی سر و صدا ایجاد میکنه.
مثلا فوت میکنه یا میگه نوچ و اوف و فلان، من بیدار میشم، آیا این موجود تاریکی است؟ ها، بیدارت میکنه برای نماز، معلوم نمیشه تاریکیه یا نوره چون خواب بودی. ولی وقتی برای نماز بیدارت میکنه خب تاریکی نیست دیگه. قاعدتا تاریکی با نماز میونه خوبی نداره اصلا. سلام، خسته نباشین. افرادی که مرتب برای کسی هی دعا میزنن، آیا راهکاری دارید که ما انجام بدیم که سحرشان؟ اینو تو کلیپ قبلی گفتم. از حضور میپرسم سلام علیکم، در شرایط عادی برای شستشوی میوه و سبزی از سرکه استفاده میکنیم، اشکال نداره؟ نه اشکالی نداره، بدون هیچ ذکری آب و سرکه رو در ظرفشویی ریخته بشه، نه اشکالی نداره. من عادت دارم در موقع دوش گرفتن مرتب سوره های مختلف رو میخونم و در همین حین آب رو میره تو فاضل آب. قرآن خوندن اشکال داره؟ نه اشکال نداره. ببین شما که رو آب نخوندی که آب رو بریزی رو خودت، داری دوش میگیری و قرآن میخونی، نه مشکلی نداره. من یه سال دیگه دارم که نباید کسی اون رو بخونه، از چه طریق بپرسم؟ بذار بریم تو محرم از به تلگرام عقیقه پیام بده که ما یکم سرمون خلوت‌تر بشه، اونجا جواب تو میدم. سوالی داشتم این بود که چرا ما انسان‌ها به عنوان اشرف مخلوقات و دارای انرژی 4 عنصره هستیم ولی اطلاعاتمون از ماورا و جهان‌های دیگر حتی از اطلاعات اجنه نسبت به ماورا کمتر است؟ خداوند صلاحی دانسته که اشرف مخلوقات به طور معمول از دنیای ماورا اطلاع کمی داشته باشد؟ بله دقیقاً همینه. ببینین اول اینکه که روح ما تمام ابعاد 12 ابعاد دنیای ماورا رو میشناسه. روح همه انسان ها کاملا میشناسه، میدونه چی به چیه. اون خود روح رو میگم، همه موجودات رو میشناسه، ولی وقتی وارد جسم میشه این فراموشی بهش دست میده و این دنیا یک آزمایشه برای ما، برای این اشرف مخلوقات. ببینین موجودات بعد سوم فقط بعد سوم رو میشناسن، مثل ماورای دیگه اجنه و شیاطین و اینا، ولی روح توی انسان خروج از این جسم تمام ابعاد رو میشناسه. پس خیلی بالاتر از این قضیه هستی و قدرت‌های بسیار بسیار زیادی داره و اینجا یه آزمایشه برای اینکه اون روحت به تجلی برسه، به تکامل برسه، خیلی چیزا رو یاد بگیره. در اونجا شاید خیلی چیزا رو نتونی متوجه بشی، درد چیه، قصه چیه، قسط وام عقب افتاده چیه، تصادف چیه، زخم چیه، سردرد چیه، تب چیه، این چیزا رو نمیفهمی اونجا، یعنی نمیتونین درکی ازش داشته باشیم. به خاطر همین میام توی جسم و این چیزا. حالا اینکه خداوند صلاح دونسته، بله. ببینین حالا آدمای معمولی با افراد زیادی در ارتباط نیستن، ولی خب ما چون زیاد به اون پیام میدن میدونیم. خیلی ها هستن در تلاش اینن که یه ارتباطی با دنیای ماورا بگیرن و الان مریضن، کالبد ذهنیش آواره شده، جسمش هر روز اذیت، جن بهش وصل شده، هزار تا اتفاق براش افتاده، چون هیچ آشنایی ندارن و هر کس هر چیز بهشون میگه میرن انجام میدن. و اون موجودات هم شما چون 4 عنصر هستی، اون موجودات با انرژی شما خیلی جون میگیرن، خیلی قدرتمند میشن، خیلی قوی میشن. به خاطر همین وقتی بدون اجازه هم ورود نمیکنن، در میزنی در رود باز میکنن، ولی همینجوری بیان نه نمیان. اینو مطمئن باشید که اگه انسان آگاه بشه بدونه که آقا قدرتش واقعا بالاتر از این حرف هاست، اونا خودشون بفهمن شما آگاه هستین، اصلا دوربرتون پیداشون نمیشه. همیشه همون ترس و وحشت است که گرفتارتون میکنه. سال بعدی. سلام علیکم. سلام علیکم. بعضی بیماری ها در انسان هست نه علتش مشخص شده نه درمانش، مثل اوتیسم در کودکان. آیا این بیماری ها در موجودات ماورا هست؟ یعنی موجودات ماورایی نه این بیماری رو ندارن. بیماری های اونا کلا بیماری های اونا یا جادوه، یعنی از طریق جادو سم ورود میدن داخل جسم موجود ماورایی، یا ضربه مثلا حالا تو جنگی اتفاقی براشون بیفته. همین دو مدله.
آیا اونا که درمان براش اونا براش درمانی دارن؟ اگه بخوان درمانی هم بگن بیشتر درمانهای گیاهی رو میگن، چون آشنایی ندارن با این مسئله. درمانهای گیاهی رو میگن و طرف مثلا تو انرژی بگیره، تو آفتاب بشینه، پیاده روی داشته باشه و بیشتر ببین به ذهن اون شخص واقعا مشکلاتی برای اون ذهن پیش اومده. خیلی وقتا دخالت نمیکنن. در طب سنتی اسلامی میگن اثر جنزدگیه این بیماری. برای باز شدن زبان کودک چه باید کرد؟ در طب اسلامی میگن جنزدگیه. من نشیندم تا حالا. آدم من میترسه در مورد یه سری چیزا حرف بزنه، خدا وکیلی. ببین سعی کنین اگر کودک اوتیسمی هست، خب اول سعی کنین با تمریناتی که داره، یعنی مربی که براش میگیرین با تمریناتی که داره، با اون تمرینات رو ذهنش کار کنید. خیلی مهمه. هرچی ذهن فعالتر باشه کالبدها هم فعالتر میشن، قویتر میشن، نزدیکتر میشن، قدرتشون خیلی میره بالاتر. روی خورد و خوراکشون توجه کنین، روی تمریناتشون توجه کنین، آفتاب بگیرن. اگه براشون بد نیست، حالا من نمیدونم دکتراشون باید بگن، مثلا پیاده روی رو داشته باشن. این بهتر میشه، حالش خیلی خیلی بهتر میشه. پس با ذهن از ذهنش کار بکشید. این خیلی نکته مهمیه. و دیگه حالا همون طب اسلامی یه سری روغنا رو باید بده دیگه، مثل روغن زیتون، اینا رو باید بده. هیچ وقت برای یه بچه اوتیسمی کسی نره دعا بگیره. تو دنیا خدا پوست میکنه، گناه دارن و اینا روح قوی دارن ها. اینم بگم اینا اصلا روح قوی دارن. روحش خواسته تجربه زندگیش با درد باشه. این بچه اوتیسمی، خب بچه که اوتیسم داره یا بچه که عقب افتادگی داره یا کسی که مثلا فلجی داره، اینا روح خیلی قوی دارن. کسانی که مادرزادن ها، اینا روح قوی دارن، خیلی روحشون قویه. اینا جز ارواح کهنن که میان یه همچین زندگی رو انتخاب میکنن. این هم ساده نگیرین دوستان. ببینم پایین دیوار آبزاج رو گفتم. سلام علیکم. سوال داشتم. دیدن عدد 4 به رنگ سبز در آسمان و چندین مورد بازم در آسمان اشاره به چی دارد؟ نزدیکی تو مسیر. ببین عدد 4 شما میخوای توی مسیر تکاملی بیفتی، مسیر درست رو پیش بری، هی شک، تعلل یا مسیرهای اشتباهی رو انتخاب میکنی. یکی از دلایل دیدن عدد 4 اینه، خودتو تو مسیر نمیندازی درست. سال بعدی. سلام. یه تمرین دادین برای حصار کردن خودمون که از گوی معنوی با ذکر یا نور دور خودمون حصار چهاررسانی میکشیم. آره خیلی حصار قویه. من فقط این ویدیو رو از شما دیدم و همزمان یک لحظه تصویر سازی کردم و مرور کردم که فراموش نکنم بعداً انجامش بدم و رفتم دراز کشیدم. به محض اینکه چشمم رو بستم دیدم داخل یه اتاق هستم، دور تا دورش دیوار طلاییه با حصار جالبه و به صورت برجسته تمام دیوار الله حک شده بود و بین اون همه چی شد؟ کجا رفت؟ دیوار طلایی هست. برجسته تمام دیوار الله حک شده بود و بین اون همه الله یک عدد نام علی رو دیدم یا حضرت علی و خیلی جذب شده بودم و نزدیک شدم و وقتی نزدیک شدم یه لحظه آگاه شدم که این فلزی که دیوارهای اتاق هست جنسشون طلا نیست و یه فلزی هست که زمینی نیست. بله داریم و خیلی خیلی ارزشمندتر از طلا هست، اما نمیدونم چه نوع فلزی هست. این فلز مال خود دنیای خودشونه. و یوها از اون حالت خارج شدم و چشمم رو باز کردم و اون لحظه نمیدونم چطور باید مطرح کنم که مقام حضرت علی برام خیلی باز شد، چون اون اتاق خیلی خاص بود و در اون همه الله کلمه علی هم بود. ببینین آره دیگه این
تمرینات از چهارم. احتمالاً شما از قبلش هم یه سری تزکیه نفس داشتی یا اخلاقای خوب داشتی که اینقدر سری تونستی جواب بگیری. کالبد سبک بوده که اینقدر سری دیدی. حسارت هم 4 عنصره بوده. 4 عنصر الکی نیست. از این چیزا خیلی دیده میشه. روح سارا الله نوشته شده باشه، روح سارا قرآن نوشته شده باشه با رنگ طلایی. خدا رو 1000 مرتبه شکر، عالی بود. و اینم بگم ها، احتمال نداره، احتمالش خیلی کمه دوباره بخوای همچین صحنه ای رو ببینی. یک بار همیشه این چیزا دیده میشه. سوال بعدی. خسته نباش. سلام علیکم. خواستم بپرسم میشه از راه دور سحر و جادو و طلسم یک نفر رو از بین برد؟ هیچ راهی جز عقیقه وجود نداره. من پسرم ازدواج کرده، بعد از اون دیگه با ما رفت و آمد نمیکنه. اصلا دیگه عوض شده، ما دیگه اصلا دیگه اونو نمیشناسیم و من فکر میکنم خانمش سحر کرده. چه کار کنم سحرش باطل بشه و رو بشه؟ ببین این که احتمال داره خودش همچین مسئله، حتی عقیقه هم براش کنی، احتمال داره پسر بر نگرده، اخلاق و رفتار خودش باشه. میدونین از راه دور هیچ راهی نیست. ببین تنها راهش همون عقیقه است. هیچ جوره دیگه نمیتونی شخص و سحر یکی دیگه رو باطل کنی و سنگینی اونم رو خودت میندازی. و بازم میگم شاید احتمال داره عقیقه کنی براش بر نگرده پسرت، اخلاق خودش باشه. خب سوال داره. سلام سا، خسته نباشین. یه سوال داشتم، قدرت شیاطین بیشتره یا ریپتال ها؟ شیاطین اصلی از ریپتال ها قوی ترن. یه سوال دیگه داشتم، آیا بین این موجودات، ببینید این که میگم قدرتشون، اینا یه سری امکان از لحاظ دوتایشون بخوام با هم بجنگن، شیاطین پوست ریپتال میکنن اگه بخوام بجنگن. اگه نه بگیم مثلا حالا آپشن های کدومشون بیشتره، تقریبا یکی هم، ولی ریپتال مثلا فکرم فرق کنه تو مثلا یه سری تغییر جسم ها داره. شیاطین هم میتونن اون کار انجام بدن ولی نه به اندازه ریپتال. یکم زمانش تو ورودش تو دنیای ما با ریپتال کم فرق. ریپتال بیشتر میتونه بمونه، شیاطین کمتر. ریپتال آب زیاد میخورن، شیاطین نیازی به آب ندارن. ولی از لحاظ قدرت درگیری شیاطین قوی ترن. شیاطین اصلی رو میگم، نه جنی که به مقام شیاطین رسیده. خب سال بعد ادامه سالت. آیا بین این موجودات درگیری هم پیش میاد؟ بله تا دلت بخواد. اصلا الان تو دنیا ماورا همش درگیریه. و در مورد موجودات حیوانی که انسان نما هم بگید و نوعشان هم بگید و درباره الفا. ببینید موجودات باستانی اکثرا انسان نما گفتی چطور؟ موجودات حیوانی که انسان مثلا مثل انسانن، صورتشون فرق میکنه. خب اینا اکثرا باستانی هستن، یعنی قدیمیان، خیلی قدیمیان. از اجنا هست، از فرابعدیا هم داریم، فرق نمیکنه. تو لایه های بعضیشون رو تو همه لایه ها داریم به همون شکل، باید یه تفاوت کوچیکتر. در مورد الفا و موجودات بعد چهارم و میان بعدی هم بگین، گفتم یه بار. و درباره موجودات ساخته شده هم بگید و اگر زحمت نباشه درباره کدام موجودات ماوراتی جمعیت زیادی دارن. کدام موجودات ماورایی جمعیت زیادی دارن؟ اگه منظورت اجنه است، گورکا از همه بیشتر هستن. و کدام پادشاه اجنه قدرتمند هستن، چه نورانی چه تاریکی؟ یعنی قدرتمندترین، اسمشو نمیتونم بگم، لقبشو بهت میگم، گرگ تاریکی. یکی از قدرتمندترین موجودات تو دنیای تاریکیه، هر کسی باش در نمیفته و بسیار بسیار هم قدرتمنده. باستانی، عمرش خیلی زیاده، از قبل از حضرت آدم بوده و هر کسی باش در نمیفته و کاری هم به هیچ انسانی نداره. اینم بگم اصلا نزدیک انسان ها نمیشه، با انسان ها هم کاری نداره. تا اونجایی که من میدونم این از لحاظ قدرت میگم، مثلا 2 تا پادشاه بخوام با هم بجنگن، خب کسی با این در نمیفته، خیلی قدرتش زیاده. یکی اینه. چه نورانی هم، نورانی خب فرشته ها هستن
بعد از فرشته ها اونایی که مقام فرشتگی دارن تعدادشون هم خیلی زیاده. بخیم یکی که خیلی قدرتمنده رو بهت بگم که سماعی هم باشه، باز اسم نمیگم، فقط لقب میگم، شیخ و شیوخ اعظم بهش میگن، معروفه به شیخ و شیوخ اعظم. خیلی قدرتمنده. به اینجوری بخوای نگاهش کنی 12 متر 15 مترشه، یه قدش بلنده. این هم همینجور قدرت بسیار بالایی توی نور داره. به غیر از فرشته ها و اونایی که خود شیخ و شیوخ اعظم هم یک نوع فرشته میدوننش، یک نوع حالا به قول بعضی ها ملک میدوننش. میدونی تو آسمون هم زندگی میکنه. اینا عبور و مرور دارن روی زمین، خیلی قدرتش زیاده. اصلا اسمشو تو قبایل اجنه بگی فرار میکنن، اینقدر قدرتش زیاده. سال بعدی، سلام و خسته نباشین. سوال من در مورد آب باران یا همان نیسان هست. برای پاکسازی چگونه استفاده کنیم یا چطور تهیه کنیم؟ آب بارون، اولین بارونی که زده میشه استفاده نباید بشه. بیشتر اردیبهشت ماه رو استفاده میکنن. خوبه بارونایی که تو اردیبهشت ماهه، اولین بارونی هم که زده میشه اصلا نباید استفاده کنی. و بعد باید اگه برای پاکسازیه باید 21 بار آیت الکرسی روش بخونی بعد استفاده کنی. ولی یاد باشه اولین بارون نباشه. سوال بعدی، اینم جواب دادم. آموزش ارتباط با الف ها رو بذارید. آموزش ارتباط با الف ها، شما باید فرکانس بدنت خیلی بره بالا، باید چاکراهات پاکسازی بشن، متعادل بشن که بتونی الف ببینی. تو رو خدا استاد، میدونم خداوند خیلی بهتره و باید برای خدا تلاش کنی، ولی خیلی علاقه دارم ببینمشون. خب نمیشه، اونا مال بعد بالاترن، اصلا به این راحتی نیست. یه الفر خودشو نشون بده بی ماهان محمدی تو خواب برگرده بعد. خب سال بعدی، سلام شیخ، سلام علیکم. راجع به قصیده جلجلوتیه که منسوب به حضرت امیر علیه السلام بارها پرسیدم ولی قسمت نشد. ببینی این قصیده جلجلوتیه، یه توضیح در مورد این بدم. در کتاب برای اولین بار این که میگن مربوط میشه، منسوب به آقا حضرت علی علیه السلام، توی شیعه سند محکمی نداره. خب ولی برای اولین بار در کتاب شمس المعارف نوشته شده، بعدش هم تو 2 تا کتاب دیگه هم نوشته شده. جلجلوتیه یکی از، در واقع یک نوع عزیمت حساب میشه. خب و آدم عادی برای همچین چیزی نباید بخونتش، واقعیت بگیم یه چیز تخصصیه، ولی متاسفانه خیلی ها هستن همینجوری برای خودشون میخوننش و حتی معنیاش هم نمیدونن. ببینین بستگی داره که حالا اولین که بگم توی حالا عزیمت جلجلوتیه یا حالا قصیده یا دعای جلجلوتیه یک نوع عزیمته که از موکلین یا ملک یا خادمین یا ملائکی که به اصطلاح میگن که اسامیشون در اون نوشته شده باید شما استفاده کنین. حالا این عزیمتی که شما در این انجام میدین قهریه باشه یا تبرکیه باشه. قهریه به چه شکله؟ یعنی شما به عنوان تسخیر جن یا به خدمت گرفتن خادمین اصطلاح عامیانش شما داری این کار رو انجام میدی که بهش میگن عزیمت قهریه. یعنی چی؟ یعنی شما داری جلجلوتیه رو میخونی برای از یک نوع با نیت قهریه تسخیر کنی دیگه و حکم بگیری، مهر طاعت بگیری. مهر طاعت از کی بگیری؟ از اون موکلی که میاد. خب آیا اون موکلی که میاد همون اسامیه که در این قصیده نوشته شده؟ خیر، همچین چیزی نیست. خب الان در مورد اسامی هم توضیح میدم.
یا اینکه تبرکی یا تبرکیه باشه که اصطلاحاً بهش میگن خواهشی، عامیانه بهش میگن خواهشی. نه تسخیر نه مهر طاعت، هیچ کدوم از اینا نیست. فقط تجلیل، به عنوان تجلیل از اون موکلین استفاده میشه. خب حالا شما یک حاجتی داری، میای این قصیده رو میخونی و نمیدونی توش چی نوشته. بعضی از کلمات عربیشو خیلی متوجه نمیشن، ولی خودتو درگیر میکنی. ببین یه کلماتی توش داره، خب باعث میشه روح تو یه جورایی از انرژی روحت بذاری و موجود ماورایی هم از این مسئله بدش نمیاد، یعنی میخواد این انرژی رو میخواد. و توی همین دعاش یه قسمت داره، بسم الله الرحمن الرحیم، من فقط میخوام بخونم، کامل نمیخونم، یه تیکشو داره، بدحتو به بسم الله روحی، دیگه حالا ادامهشو نمیخونم. خب بذار انصرفتو، بسم الله الرحمن الرحیم، روحی الی الله انا لله و انا الیه راجعون. اینو میگم، این جز قصیده نیست. خب ببین شما یک جورای روحتو درگیر میکنی، تو این عزیمت نوشته شده روحتو درگیر میکنی. پس اگر برای حاجت میخونین، اگر برای روحانیت میخونین، اگر به درجات معنوی بالایی بخوای برسین، واقعا دارین اشتباه میکنین. حاله بدن رو درگیر میکنه، کالبدار رو درگیر میکنه و موجوداتی رو توی زندگیتون میاره. هیچ موجودی از انرژی های انسانی بدش نمیاد. عزیمت هم یعنی چی؟ یعنی دعوت کردن. یعنی تو خود دعای جلجلوتیه داره دیگه، داری دعوت میکنی، داری روحتو با اون داری میگی من این روحو یه جورایی دارم هدیه میدم، اینجوری بگم عامیانش. خب از روح من میتونین استفاده بکنین و واقعا خودتون رو درگیر میکنین. انجامش ندین، نه برای حاجت نه برای مسائل ماورایی. بسیار بسیار خطرناکه. و اسامی هم که داخلش اومده، اسامی یه جو عربی و عبری و سریانی و آرامی هستن. یه سری اسم یه سری موجودات داخلش هست. خب و شما در واقع اون موجودات رو صدا میکنید. بعضی ها میگن اینا اسماء خداونده، ولی واقعیت همشون اسماء خداوند نیست. همینایی که به زبون سریانی و آرامی و اینا نوشته شده، اینا اسماء خداوند نیست. خیلی هاشون اینا اسمای ملک هستن. ما حالا در مورد ملک تا حالا صحبت نکردم. ببینین ملک معنیش میشه همون فرشته. خب ما یه سری فرشته داریم، یعنی فرشته های اصلی، یه سری موجود داریم که مقام فرشتهی بهشون دادن. خب که حالا توی عربی، تو زبان عربی به اینا میگن ملک، ولی خب در واقع هم اینا هم دیگه مقام فرشتهی دارن. وقتی مقام فرشته‌ای داره یعنی چی؟ یعنی اطاعت از خداوند، سرپیچی نمیکنه استغفرالله از خداوند. خب حالا اسامی اینا در اینا نوشته شده و اینها کیا هستن؟ خب اینا کیا هستن که تو حرز حضرت علی هم یه سری اسامی هست. اینا کیان؟ اینا همون ملکن. ملکا کیا هستن؟ همونایی که در قدیر و خم با حضرت علی پیمان بستن. این مسئله ماوراییشه و هر کسی که موکل داشته باشه و با موکلش ارتباط داشته باشه، من میتونم این حرف رو بهش ثابت کنم. نه که بیا بگه من موکل دارم و فلان، نه، واقعا موکل داشته باشه، با دنیای ماورا ارتباط داشته باشه، میتونه ازش اینو بپرسه. در قدیر و خم چند تا از بزرگان اومدن ماورا با حضرت علی. اصلا بحث فقط دنیای انسانی نبوده که، بحث دنیای ماورا هم بوده. پیامبر که فقط پیامبر ما انسان ها که نبوده، اینو که همه میدونیم دیگه، پیامبر اونا هم بوده و پیامبر جانشینش رو نه فقط به انسان ها، این 120,000 نفر معرفی کرده، نه به اونا هم معرفی کرده. این نکته مهمیه و اینا دقیقا همونا هستن که در اون روز پیمان بستن، بیعت کردن با ولی خدا، جانشین پیامبر. خب و اینا به خاطر به هر حال دیگه
جایگاهشون فرق میکنه، درجهشون خیلی بالا. این کلمه ملک رو بهشون میگن. مثلا لشکرهای خیلی زیادی دارن، اصلا سیستمشون کلن با گذشتهشون فرق کرده، اصلا نورانی شدن کلن. خب اینا اسماشون هست، بعضی میگن این اسم خداست. نه، مثل ترشوش اسم خدا نیست، اسم ملکه، یکی از ملکای بسیار بزرگ، بسیار قدرتمند، و اینا پیش انسان نمیان دوستان، اصلا با انسان کاری ندارن. اینا یه عدهشون مسئول تعادلن، یه عدهشون لایه های مختلف رو چک میکنن، یه عدهشون حکم قاضی رو دارن، یه عدهشون حکم رسیدگی مثلا درمانگرن. میدونیم اسماشون انرژی داره. وقتی شما میان از این اسما استفاده میکنید، خب دارید دعوت میکنید، دعوت از اجنه میکنید. خب اون ملک که نمیاتش، خب اون فرشته حالا مقام فرشتگی داره دیگه، اون که نمیاد، پس اجنه دیگه میان. اجنه دیگه چطور میان؟ شما با انرژی و قدرت این دعا دریچه باز میکنی، داری اسم خداوندم میاری دیگه. ببین اول دعای جلجلوتیه، اللهم اني اسالك باسمك الاعظم المكنون المخزون في الخزائنك یا الله یا رحمان یا رحیم یا کریم یا مبدی یا معید یا ودود. و همینطور اسمای خداونده و میاد اسالک به قدرتک التی، اسالک یعنی ازت خواهش میکنم، به قدرتک التی قدرت بها على جميع خلقك و اسالک برحمتک التی وسعت كل شيء لا اله الا انت یا مغیث اقسنی به حق هذه الاسماء. دیگه میرون توی اسما. خب و اینا آدم عادی اینا رو بخونه حاله بدن شدید درگیر میشه، بعضیا بدنشون ضعیفه، درجا کالبد ذهنیش میپره بیرون، خطرناکه. بعضی از این اسما هم که هست، بله اسمای خدا، مثل سبوح، قدوس، حی، قیوم، اینا اسما خداست، ولی زلزلش اسم خدا نیست. زلزلش اسم دو تا ملکن دو قلوان، یا دو تا فرشته دو قلو که اسم یکیشون زلزلیا، یکی زلزلیشه، اینا دو قلوان. خب اینا مثلا اینی دیگه به یه درجه بالای رسیدن، یه گوشه تو این عالم مسئول یه دروازه این، انرژیشون خیلی زیاده و این خوندنش همین جوری، باز دارم میگم این عزیمت، در واقع عزیمته و سند محکمی نداره که ما بگیم منسوب به آقا حضرت علی. میتونه باشه، به هر حال صوفی آوردن اینو دیگه، میتونه باشه، ولی سند محکمی در دنیا انسانی نداره، ولی میتونه باشه، چون اینا دقیقا همون کسایی هستن که با مولا در عید قدیر بیعت کردن. تعدادشون هم خیلی زیاد بود، خیلی زیاد بودن، بیعت کردن بزرگانشون، هنوز هم هستن. خب اینو نخونیم، قصیده رو همینجوری برای خودتون نخون، توش یه چیزایی داره یکم خطرناکه. میدونی اصلا من خودم شخصا تا حالا یک بار اینو نخوندم، اصلا جرأتشو نمیکنم بخونم، واقعیت بگم. اگر تو مسائل ماورایی باشی در جا میبینی موجود اومد، در جا میبینی اون فشار باز شدن دریچه رو میشنوی، موجوده هم اومد. حالا میخوای چطوری اینو بفرستیش بری؟ تو آوردیش، حالا باید دریچه ببندی، اینو بفرستی بری، داستان داره و معلوم نی کی بیاد. این دریچه که داره واز میشه معلوم نی از کدوم لایه از کجا ورداره یه چیزی بیاد. اینا خیلی خطرناکه و اینجوری نیست که بگیم موجود حالا رحمانی و روحانی میاد، نه اصلا موجود رحمانی و روحانی نمیاد، اونا نفس و عبادت براشون خیلی خیلی مهمتره. بریم سوال بعدی. نخونین اینا رو، تو رو خدا نخونین، خودتون رو گرفتار میکنین. تا اینجاش ایشون هم خوندم. سلام سعاد عزیز، سلام علیکم، خسته نباشیم. در مورد باز شدن چشم سوم سوال داشتم.
من از شما هرز ویژه خریدم. استاد هرز میتونه چاکراها و حاله بدن رو پاکسازی کنه. هرز تأثیر گذاره به خاطری که یک سری انرژی خارها رو از روی بدن حذف میکنه و حصار میکنه. و اینکه اگر این هرز را چند ساعت در روز وسط پیشونیمون بذاریم چشم سوم باز میکنه؟ نه خیر. ببین چشم سوم اول باید چاکرا پاکسازی بشه، بعد به تعادل برسه، بعد باز شده. نه یعنی حتی مراقبه چشم سوم هم انجام بدی اینجوری نیست که درجا چشمت باز میشه. نه نه، هرز رو پیشونی نذار. ممنون میشم چند ذکر فوق‌العاده قدرتمند برای برونفکنی آگاهانه معرفی کنید. ذکر یا نور، مرتب فقط یا نور رو بگو. و چند ذکر فوق‌العاده قدرتمند برای باز شدن چشم سوم معرفی کنید. اگر میخوای توی نور چشم سومت باز بشه، روی نفست خیلی کار کن. ذکر یا نور هم بگو. تمرین میخواد. ببین دوستان، تمرین میخواد واقعا تمرین میخواد. جدی میگم. اصلا فکر نکن اگه میخوای تو تاریکی باشه. آره من یه شخصی رو میشناسم، خب آدم بزرگم هست، خیلی از این حرکات انجام میداد. یعنی سالها این کارا رو انجام میداد. حتی همین عزیمت‌های که مال تو علوم غریبه هست اینا رو انجام میداد. اظهارات مختلف. ببین به یه قدرتی رسیده بود. خب تو خونت می نشستی فکر میکردی این میفهمید، همه چی هم میدید. چشمش باز شده بود، همه چی هم میدید. 10 سال رو این مسائل وقت گذاشته بود و به خیال خودش در دنیای نور بوده. به خیال خودش. ما وقتی حالا آشنا شدیم با همدیگه رو دیدیم و اینا، بهش گفتم یه سری چیزا به هم نمیخوره. میدونی شما از این قدرتی که پیدا کردی داری در یه راهی استفاده میکنی که خدا نمیپذیره. پس نمیتونیم بگیم چشم شما نور باز شده، الهی باز شده. یه داستانی داره این وسط. من رک بهش گفت نه من این کار انجام دادم، اون کار انجام دادم. و گفتم من نظر خودمه. گفتم بی احترامی هم نمی کنم. و میگم چشمش یه جوری باز شده بود، عجیب غریب بود اصلا کلا. تا گذشت، حالا ما میشناختیمش دیگه، حالا دورادور یه ارتباطی داشتیم با هم، سلام علیکی داشتیم. و ایشون فکر میکنم حالا 3 سال یا 4 سال گذشته بود از این قضایا که من دیده بودمش. 3-4 سالی گذشته بود. یه روزی به من زنگ زد، گفت که مثلا بیا ببینم تو اینا. رفتم پیشش، گفت من دیگه هیچی نمیبینم. و واقعا نمیدید. یهو بسته شده بود روش همه چی. گفتم چطور نمیبینی؟ گفت یه اتفاق عجیب غریبی برام افتاد. خب ببین کسی که چشمش باز میشه، خب 100% موجوداتی هم هستن، یعنی میان پیشش، یه چیز طبیعیه. حالا بستگی به اندازه اون شخص داره، اندازش در چه حد باشه، چه تو نور چه تو تاریکی، که اونایی که میان پیشش در چه حد و اندازی باشن. طرف راضیه به یه جن کوچیک، راضیه به یه پادشاه قبیله کوچیک چون فقط پادشاست. یکی راضیه نه، میگه آقا من، بعضی هم داریم که اصلا به هیچ کدوم اینا راضی نیستن، میگه آقا من گنده ترین رو میخوام. خب بستگی داره، حالا کار نداریم. گفت موجودی که پیشش بوده رو داشت برای من تعریف میکرد. میگفت من یه موجودی بوده پیشم، با هم در ارتباط بودم و این که چشمم باز شد اون موجود به من کمک کرد. گفت چند وقت پیش اون موجود از من یه خواسته ای داشت. بهم گفت دیگه نماز نخون، اگر نماز نخونی من قدرتی به تو میدم که بتونی فلان کار کنی، فلان کار کنی، بهمان کار کنی. حتی قدرتی به تو میدم که بتونی با حیوانات حرف بزنی. خب چیزی که اون موجود بهش گفته بود. و این آدم هم که من الان دارم میگم زنده است، هستش، حی و حاضر تو خوزستان زنده است. خب گفت همچین چیزی به من گفت. بهم گفت نماز نخون تا من همچین قدرتی رو به تو بدم. همینجوری تا اینجا رسوندمت، این نماز بیخیال شو.
من یه همچین درجه به تو میدم، همچین کاری برات میکنم. گفت اونجا فهمیدم که آقا یه جای کار میلنگه. گفت تازه به خودم اومدم که بهش گفته بود میگه میشه من نمازمو ترک کنم؟ خود تو که تا الان رحمانی بودی. یعنی جنه که پیشش بود، جنه بهش گفته بود من رحمانیم. خب اونا خودشونو میتونن به شکلهای مختلف در بیارن. تازه فهمیده بود چه کلاهی رفته سرش و اون ازش ورداشته بود. تموم. تاریکی چشمشو باز کرد، تاریکی ازش گرفت به همین راحتی. ولی اون چیزی که خدایی باشه، اون چیزی که نسبت به لیاقت و خودت به داده میشه، خب دیگه اینجوری نیست موجودی بیاد براتو ببندتش، بسته نمیشه دیگه، یه حب الهیه. چرا ما بعضیا رو پاکسازی چشمش بازه پاکسازیش میکنیم چشمش بسته میشه؟ خیلی داریم اینجوری. همین امسال فکر کنم 7-8 نفر من داشتم پاکسازی شد چشمش بسته شد دیگه نمیدید. حالا بعضیشون هم شاکی میشدن دیگه چرا من نمیبینم؟ خب دیگه پاکسازی شدی، فرکانس پایین بودی، قهر تاریکی بودی، تو فکر میکردی بالایی. پس باز شدن چشم سوم راه میونبری نداره. اگر میخوای بری تاریکی باید بری اون طرف و اون طرف هم توی یه فرکانس خاصی میبینی، خیلی چیزا رو اصلا متوجه نمیشی. اگر میخوای بری تو نور شرایط خودشو داره. شده رفت. این فیلم هایی که این بریم بهت میگن آقا این کار انجام بده یه هفته چشم سومت باز میشه، نه باز نمیشه. واقعیته. باید تمرین کنی و مهمترین مسئلهش خودسازی نفس انسانه. هرچی نفست پاکتر باشه سبکتر میشی و میبینی. این نکته مهمیه. انشالله که موفق باشین. سوالات خیلی طولانی بود، خیلی زیاده، اندازه صفحه آچار نوشتی. باقیش تو کلیپ ها فردا شب انشالله. روز و روزگارتون خوش باشه، همیشه سلامت باشین و سعی کنیم همیشه راه درست رو بریم، پیش بریم، عجله نکنیم، صبر داشته باشیم. صبر صبر صبر. خداوند مطمئن باش وقتی شما صبر کنی خداوند خیلی بیشتر به شما میرسه تو اون مواقع. صبر داشته باش. یه وقتایی میبینی توی یه سنی اگر چشمت باز بشه بیچاره میشی، بری 3 سال 5 سال بعدش چشمت باز بشه تجربت بیشتره، اتفاقی برات نمیفته. خیلی وقتا اول باید یک سری خوابهای صادقه دیده بشه، یه سری برونفکنی ها اتفاق بیفته بعد چشم باز بشه. خیلی وقتا حس شیشمه باید خیلی قوی بشه بعد چشم باز شه. یعنی باید آماده بشی برای این مسئله. یهویی باز شه. ببین دوستان الان اگر تو خواب میبینی 100 تا جنم میفته دنبالت، با باز شدن چشم زمین تا آسمون فرقشه. اصلا خیلی فرق میکنه، خیلی فرق میکنه. فکر نکنین اگه توی خواب هر شب با کلی جن درگیر شدین تو قبایل مختلف رفتین، نه، اصلا سیستم کلن فرق میکنه. هر چه قدم لحاظ شهامت و شجاعت قوی باشی گاهن اتفاقاتی برات میفته یا موجوداتی رو میبینی. حالا میگم نسبت به لول شخص یه چیزایی میبینی که شاید تو 1 هفته مخت نره بیرون، اینقدر ترسناک و ترسناکی که نکردم فکر کنی مثلا حالا شاخی داشته باشه، نمیدونم زخمی باشه اینجاش خون بیاد، نه، خیلی خیلی عجیبتر. پس باز شدن چشم سوم با خوابی که میبینید زمین تا آسمون فرقشه و باید آماده اون باشی. همینطوری باز بشه ببینی که هیچ دیوونه میکنه آدمو، به جنون میرسه آدم. اکثر من خیلی ها رو میشناسم، طرف خواب بد میبینه فردا به من زنگ میزنه استاد من خواب بد دیدم، این پیام میده او پیام میده. همون آدم هم علاقه داره چشمش باز شه. خب آمادگیشو نداری، چطوری باید چشمت باز شه وقتی هنوز آمادگیشو نداری؟ هر چقدر بگی آماده هم، نه نیستی. خدا هم بهتر از هر کسی میدونه، خود روحت بهتر از هر کسی میدونه. پس باید سبک کنی نفس خالی بشه، تخلیه بشه این نفس، یواش یواش میاد بله همه چی درست میشه و تو فرکانس بالا باز شه. برایش یه جای باز شه برید هر روز چالش داشته باشه. اینا نکات مهمیه. این که مثلا
این مراقبه انجام بدی، اون سنگو بذاری، اینا کارهای انجام، اینا مکملن، کمک کنندن، نه اینکه باز بشه کاملا. انشالله موفق باشین، خدا پشت و پناهتون باشه. باقی سوالای شما رو تو کلیپ بعدی جواب میدم. خدا پشت و پناهتون. یا علی.